عزیزان و خوبان و زبان آموزان گرامی، سلام و درود بر شما. امید است در هر جایی که هستین جور و صحتمند باشین. دوستان عزیز ارجمند، از جایی که از این برنامه ها مستفید میشین و امید است که چیزی هم بیاموزین. انشالله کسی که دنبال موضوعات هستن و پیگیری میکنن حتما چیزی هم به دستشان خواهد آمد و ما هم امید داریم که این سعی و تلاش بندگی ما هدر نره و موضوعات به گونه‌ای باشه که مفید واقع شود. دوستان عزیز ارجمند، رسیدیم به فعل وونین یا زندگی کردن، فعلی که اکثرا با او مواجه هستیم و آشنا هستیم. همچنان این فعل علاوه از ای که زندگی کردن معنی میده، معنای دیگهش هم هست سکونت داشتن. به همین اساس اقدام میکنیم به تشریح و توضیح این فعل در زمانهای مختلفی که وجود داره. فعل wohnen در زمان حال ساده: Ich wohne in Berlin. فعل wohnen زندگی کردن یا سکونت داشتن در زمان گذشته ساده: Präteritum. Ich wohnte in Berlin. فعل wohnen در زمان حال کامل یا perfekt: Ich habe in Berlin gewohnt. Ich habe in Berlin gewohnt. فعل wohnen در زمان گذشته کامل Plusquamperfekt: Ich hatte in Berlin gewohnt. Ich hatte in Berlin gewohnt. فعل wohnen در زمان آینده ساده یا Futur 1: Ich werde in Berlin wohnen. Ich werde in Berlin wohnen. و فعل wohnen یا زندگی کردن در زمان آینده کامل یا Futur 2: Ich werde in Berlin gewohnt haben. Ich werde in Berlin gewohnt haben. عزیزان دل، ای بود فعل wohnen که صرف کردیم این فعل در زمانهای ششگانه‌ای که وجود داشت و امید است که مفید واقع شده باشه و طرف توجه شما عزیزان قرار گرفته باشه. دوستان عزیز ارجمند، برنامه ها را استفاده بکنین، لایک و شیر و کامنت و امثال اینها هم فراموشتان نشه. انشاءالله که برای همه ما مفید خواهد بود و برنامه ها را پیش میبریم. افعال بعدی را هم به تعقیب در پیش خواهیم داشت. جور آرام باشین. موفق و معید. ایام بکامتان.